طبق قانون الغای الکترومغناطیسی فارادی، اگر در پیچه‌ای شار مغناطیسی تغییر کنه، در اون جریان الکتریکی یا برق تولید خواهد شد. ببینید اینجا من یک پیچه دارم، اینجا هم یک پیچه دارم که به همدیگه وصل هستن. این دو تا پیچه، البته پیچه‌ها روی یک استوانه کاغذی پیچیده شدن. خب دو تا میدان مغناطیسی آهنربا هم اینجا دارن. ببینید اگر شار مغناطیسی عبوری از این پیچه رو من توسط این آهنربا تغییر بدم، یعنی این حرکت بدم، الان درون این یک جریان الکتریکی ایجاد میشه و میاد به این پیچه میرسه. البته این سیم ها رو توسط به میز چسبوندن تا تکون نخورن. خب اگر من اینجا جریانی درست کنم توسط تغییر شار مغناطیسی، یعنی با حرکت دادن این، و بیاد به این پیچه برسه و این پیچه هم در میدان مغناطیسی قرار داشته باشه، عکس این اتفاقی که اینجا رخ میده اینجا میفته. یعنی چی؟ یعنی در اثر تغییر شار مغناطیسی درون این جریان درست میشه، جریان میاد به این پیچه میرسه و چون این پیچه در میدان مغناطیسی قرار داره، با تغییر جریان الکتریکی در این پیچه باعث ایجاد نیرو بر این پیچه میشه و این پیچه رو حرکت میده. ملاحظه فرمایید. اگر شار تغییر نکنه جریانی درست نمیشه و نیروی هم اینجا به وجود نمیاد. ببینید باز دوباره. الان این داره صوت ایجاد میشه. این تعمیم بدید به تولید صوت در بلندگو. در واقع در بلندگو اتفاقی میفته همینه. یعنی پیچه‌ای هست که در میدان مغناطیسی که آهنربا قرار داره. وقتی جریانی که در اثر ایجاد صوت در میکروفون ایجاد شده به این پیچه میرسه، باعث حرکت پیچه در میدان مغناطیسی میشه و تولید صوت میکنه. خب امیدوارم از این آزمایش بهره کافی برده باشید.